Greeting and welcome everybody. How are you today? Hope you're doing pretty well. I'm Rustin and welcome to IELTS by Rustin channel. درود به همه عزیزان. امیدوارم حالتون عالی باشه. خوش اومدید به کانال IELTS by Rustin. امروز میخوایم جلسه 11 از تدریس کتاب Mindset for IELTS 2 رو از سکشن رایتینگ درس 3 شروع کنیم. Okay, writing. In this unit you will learn how to. خب اون پوینت های درس امروزمون رو میخوایم اول معرفی کنیم. Use time markers and the passive to describe a process. میخوایم از تایم مارکرها و همچنین پسیو ها زبان توصیف پسیو استفاده کنیم، چون همونجوری که بهتون گفته بودم توی describing process به شدت نیازمون میشه تنس گرامری پسیو. Plan a description of a process. بیایم یه برنامه‌ریزی قشنگ و درستی بکنیم برای توصیف یک پروسه و interpret scientific and technical diagrams. در مورد حالا مثلا یک سری از دیاگرام هایی که به صورت تکنیکال هستند و ساینتیفیک هستن یه انترپریتیشن خوبی داشته باشیم و بلد باشیم که چطور انترپرت بکنیم. الان میخوایم روی این سه تا گزینه فوکس کنیم، یعنی کلا این رایتینگ یونیتی 3 فوکسش روی پروسسینگ دیاگرام هستش. یه همچین چیزی رو اگه یادتون باشه پروسسینگ چری جم بودش در مایندست 1 هم داشتیم. الان این درس این یونیت یه چیزی مثل همون یونیت پروسسینگ دیاگرام چری جمه. Leading 1. In the writing test, you might be asked to describe a process. Look at sentences A to G describing a process for writing a local news story. Then order the sentences using the pictures to help you. بچه یه سری پیکچر داریم ما 1 to 7. اینا فراینده یا مراحل نوشتن یک خبر لوکال رو داره بهمون نشون میده. ما قراره که توصیفش کنیم. حالا باید یه مچینگ انجام بدیم. نگاه کنید how to write a local newspaper. A to G داده به ما و ما قرار اینو این اوردر کنیم با توجه به عکس هایی که در بالا میبینید. خب اولین کاری که ما باید بکنیم توی یه دونه پروسسینگ دیاگرام چیه؟ همونجور که نگاه میکنید به گزینه‌های A to G اولی E هستش بچه. First, think of a good idea. Choose a local and interesting news story. خب نمبر 1 مون میشه E. دومی چیه؟ 2 is G. Secondly, accompany your story with a picture of a local person or attraction. پس میایم در مرحله دوم یه عکس اضافه میکنیم accompanyش باشه تا بتونه چیکار کنه این نیوز ما رو جا افتاده تر و قشنگتر کنه. اوکی 3 میشه C. Thirdly, think of a good first line, something which is attention grabbing. این منظورش تاپیک سنتنس، اون تایتله که یه چیزی میگه باشه که جلب توجه بکنه، یک سنتنس خوبی باشه که بتونه اتنشن ها رو گراب کنه به خودش. 4D. Next, write the main body of the article, answering the 4 W's. For example, what, where, why, and when. از WH question میگه استفاده بکنید. Next در مرحله بعدی write the main body of the article. میگه اون دیتیل بادی، اون مین بادی رو بنویس، از WH question ها استفاده بکن و این میشه 4. خب number 5 چیه؟ A. After that, think of a good title for your piece. این میشه 5. 6 F. Then check your article for grammatical and spelling error. یعنی در مرحله ششم میایم ببینیم که آقا مشکل گرامری یا اینا نداشته باشه یا دیکتیشن نداشته باشه. و the last one 7 is B. Finally, submit your article to your local newspaper via email. Okay. اینا میشه 7. حالا این چیز شاید خیلی به ظاهر آسون به نظر برسه بچه، یا مثلا بی ارزش باشه. نه، این میخواد روند کار رو بهتون یاد بده. یه چیزی به صورت وارم اپ بود عملا این چیز اولی، اکسرسایز اولی. حالا به تو اکسرسایز دوم تایم مارکرز رو نگاه کنید. این اکسرسایز 1 which word help you choose the order. خب این خیلی مهمه. این رو باید شما بشناسید و بتونید در رایتینگ خودتون استفاده کنید. یه بار دیگه برمیگردیم رو اون اکسرسایز اولی.
نگاه کنید به این سنتنس هایی که به ما داده. تایم مارکر ها رو باید بشناسیم. تایم مارکر ها چی ان بچه؟ چه جوری به ما کمک میکنن که الان ما اینجا این اکسرسایز رو انجام دادیم و همچنین با خودمون استفاده کنیم از تایم مارکرها حتما در رایتینگ خودمون، چون قراره یک پروسه رو بیان کنیم، باید مراحلش رو یکی یکی بریم جلو. تایم مارکرها اینا هستن. first مشخص میکنه که اول این کار باید، secondly و سپس secondly، دوباره میاد اینجا thirdly سومن یا در مرحله سوم، همچنین next then after that and finally. یعنی اینا تایم مارکر هایی هستن که همیشه ثابتن و شما میتونید در همه رایتینگ های خودتون استفاده کنید. پس تایم مارکر ها رو الان دوباره شناختیم یا ریویو کردیم. توی سکشن 3 میگه look at this table, which set of words 1 to 4 set of words includes words to describe action taking place at the same time. نگاه کنید بچه‌ها، تواش چیه؟ same time، یعنی دو تا اکشنی که تو یک زمان یکسان اتفاق میفته. خب بهترین گزینه اینجا ست 3 دیگه، اینه whilst و یا at the same time دیگه، خودش دیگه در گزینه دوم گفته at the same time، خیلی واضحه. سکشن 4 یه تیپی داره do not repeat the wording in the writing questions. خب ما همیشه گفتیم قراره که پرافریز بکنیم، پرافریزینگ رو یاد بگیریم، تکرار لغت به لغت اون حالا چیزی که استفاده شده در کوئسشن در رایتینگ شخصی خودتون اصلا جایز نیست. حالا یک زمانی run out of word که میشید نهایتا میتونید یه لغتشو بردارید، دیگه دو لغتشو، نه اینکه بیایم همون رو کپی پست کنیم. مخصوصا در سکشن اینتروداکشن از اون اول هم گفتیم، یعنی پرافریز کوئسشن. اوکی، شما نیازی نیست در اینتروداکشن فکر کنی برای نوشتن از خودت، میخونی کوئسشن رو، فقط لغات جایگزین استفاده میکنی. این میشه اینتروداکشن رایتینگ تو، چه تاسک 1 چه تاسک 2. اینجا هم داره تاکید میکنه که سعی کنید از کلمات سنونیم استفاده کنید. اون کیورد های کوئسشن رو بردارید، جایگزین کنید و اینتروداکشن خودتون بنویسید. 4. Study the diagram about how a newsroom works. Then read the sample answer, ignoring the gaps for the moment. خب یه نگاهی میگه بندازید به این دیاگرامی که دارید میبینید برای نیوزروم ورک. جا خالی ها رو در سامپل انسر فعلا ایگنور میکنیم، نادیده میگیریم، فقط داریم یه نگاه میندازیم به سامپل انسر و دیاگرامی که داریم. خب اینجا نگاه کردیم دیاگرامو، یه سامپل انسر هم بچه‌ها دارید، اون سامپل انسر هم میتونید بخونید ولی بدون اینکه توجه بکنید به جای خالی ها فعلا. بریم ببینیم که کوئسچنش چیه. Compare the diagram and the sample answer, then answer these questions. یه کامپیرینگی که انجام دادیم، خوندیم، دستمون اومد که داستان چی داره میگه. میایم سر این سوالات. میگه is every word used in the diagram used in the sample answer. خب مسلما نوعه، قرار نیست، همین الان گفتیم دیگه، اصلا تیپ ما هم همین بود، قرار نیستش که ما بیایم same word as question رو استفاده بکنیم. ما قراره که سنونیم انجام بدیم، قراره که پرافریز انجام بدیم. پس این جوابش مسلما چیه؟ نو هستش. 2. Do you need to understand every word in the diagram? بازم نو. مخصوصا عزیزان در تاپیک های تکنیکال قرار نیست هممون اکسپرت نیوز باشیم، اکسپرت ساینس باشیم، اکسپرت کارز باشیم، سپورتس باشیم. خب پس نباید انتظار داشته باشیم که لغت به لغت هر چیزی که در داخل یک متن رو ما متوجه بشیم. اینم جوابش نوه. 3. Can you use noun from the diagram in your answer? بله، این yes هست. همونجوری که بهتون گفتم، اگه زمانی واقعا دیگه run out of words شده، دیگه لغتی ندارید تو ذهنتون که جایگزینش کنید، میتونید یکی دوتا لغتشو بردارید، نه اینکه بیاد. ولی من توصیه میکنم که باز هم دایره لغاتتون رو بیشتر کنید و تا جایی که میتونید اصلا استفاده نکنید از اون لغتش، چون اینا همه به چشم اگزامینر میاد. 6. Complete the sample answers in exercise 4 using the time markers from the exercise 3. More than one answer may be possible. خب الان وظیفمون چیه؟ ما حالا بیایم تو اون سامپل انسری که داشتیم با تایم مارکر هایی که الان خوندیم در exercise 3 اینو چیکار کنیم؟ fill the blanks کنیم، کامپلیت کنیم. بریم سراغ خود سامپل انسرمون. مسلما چیزی که در وعده اول داریم فرست دیگه، یا حالا فرستلی یا فرست.
میگیم first news stories come into the newsroom through either journalists and blah blah. خب این اولی چی شد؟ first. پس گزینه اول ما میشه first. خب مسلما دومی که معلومه دیگه secondly یا second. secondly که second هم استفاده نمیشه کرد، اصلا secondly باید استفاده کنیم. secondly journalists are assigned to different stories. بریم سراغ جای خالی سوم. بله همونجور که حد زدید سوم هم میشه thirdly، چون دیگه سومیه دیگه، سومی هم میشه thirdly images become involved in the process. This could be through television crews, graphic designers or photographers. اینجاست که میتونیم از کلمه then یا after that بچه interchangeable، میتونیم بگیم after that، میتونیم بگیم then، هر دوتاش درست. حالا من then رو مینویسم اینجا ولی شما میتونید یه اسلش بذارید و after that هم بهش اضافه کنید. Then depending on the type of newsroom visual footage is reviewed or فلان تا 5. خب تو 5 هم چون آخرین جای خالی ماست مشخصا راوند اپ سامری جمع کردن قضیه است و میتونیم از کلمه finally استفاده کنیم. البته بچه یه جایگزین دیگه خودتون بنویسید، بهتون میگم at last هم میتونید بنویسید، حالا کتاب بهش اشاره نکرده اینجا. So the last one is finally. Okay, so these are time markers. Pay attention to these time markers and please use all of these in your personal writing, whether it's section 1 or 2, whatever. Planning your answer. 7. Spending a few minutes planning your answer will ensure it is both logical and structured. It may also help you to understand the diagram better and to choose the most significant features. Look at this example plan. یه سری الان example plan به ما داده. این اونجایی که ما قراره planning answer رو کار کنیم. میگه spending a چند دقیقه اگر روی جوابتون دیگه فکر کنید، فوکس کنید، برنامه ریزی کنید، خب will ensure it is بهتون این اطمینان میده که شما از لحاظ منطقی هم داری چیز درست حسابی مینویسی، هم از لحاظ structure به گرامرش دقت میکنی، حتی به دیکتیشن دقت میکنی. It may also help you to understand the diagram better. میگه ممکنه که کمک کنه درک understanding بهتری داشته باشی از اون دیاگرامی که تو سر امتحان بهتون میدن و بتونی most significant feature رو انتخاب کنی. و ما اصلا هدفمون از نوشتن رایتینگ سکشن 1 همینه دیگه، قراره اون بولد های قضیه رو، اسپاتلایت ها رو، significant feature ها رو انتخاب کنیم، نه اینکه بیام از اول تا آخر چیز رو ریپورت کنیم. حالا تو سکشن های لاین گراف و پای چارت اینا رو میگم. اینجا هم که خب پروسسینگ دیاگرام هم باشه، بازم میگم باید شما اون چیزایی که از همه مهمتر رو پیکاپ کنید و بنویسید. Suggested plan for describing a process. یه suggested plan داره، نگاه کنید. حالا شما میتونید اینو به کار ببرید در اون سمپل انسری که خودتون میخواید بنویسید و اگه واقعا این قشنگ داره جواب میده، همین پلن رو به عنوان دیفالت خودتون نظر بگیرید. Introduction. The diagram explains the process of writing a news story. میتونید بنویسید واسه خودتون تو سکشن رایتینگتون یه 2 دقیقه 3 دقیقه پلنتون اینجوری یه گوشه یادداشت کنید و بعد طبق همین پلن برید جلو. خب در وهله اول چیکار میکنه؟ یه اینتروداکشن داریم. میخوام ببینیم که این دیاگرام چی رو اصلا داره اکسپلین میکنه. این میشه اینتروداکشنتون. مثلا همیشه میگه there are a total of 7 stages in this process, each of which will be described below. 7 حالا پروسه داره این قضیه که قرار توضیح بدیم و هر کدومشون هم میگه each will be، یعنی هر کدومشون هم در ادامه describe میشه، توضیح داده میشه. The introduction should simplify and state what the process is. Do not, however, copy the words used in the task instructions. خب این همون قضیه دوباره کپی ورد دیگه، میگه که اون کلمات رو کپی پیست نکنید و منظورش که از سنونیم استفاده کنیم یا کلا پرافریز کنیم. بعد میریم سراغ بچه مین بادی. You need to include every stage but not every minor details. نکن اینجا خیلی مهمه. You need یعنی شما نباید یک دونه استیج هم از قلم بندازی، اما قرار نیست که تمام دیتیل ها رو شامل بشه. چی گفتیم؟ پس به خاطر همین گفتم که you have to write the most or choose the most significant features. Okay, the spotlight, those areas which is more important than others.
اون جایی که خیلی مهمتره رو شما پیک اپ میکنی مینویسید، نه اینکه به هر چیزی که وجود داره رو برداری بنویسی. Many of the nouns will often be provided in the diagram, so make sure they are included in your answer. خیلی از کلمات و اسم ها روی دیاگرام بچه ها هست. شما با دیدن همون عکس هایی که تو دیاگرام بهتون میدن میتونید قشنگ ایده بگیرید و از همون اسم ها استفاده کنید و حتما اینکلودش کنید داخل رایتینگ خودتون. Stage verbs nouns. حالا اون جدولی که این زیر هست نگاه کنید 1 to 7 داره و ورب هایی که توش بود choose, accompany, think, write, check, think. میتونید از همه این اسما و ورب هایی که تو این عکس های پروسه داده شده استفاده کنید، همینا رو برید به جمله تبدیل کنید و توضیحات مختص به اون دیاگرام رو تو رایتینگ خودتون بدید. بعد میرسیم به overview. Overall, the diagram shows how you can write a news story in just a few simple steps. و جلوش هم چی نوشته توضیحاتش؟ A clear overview of the diagram is essential. This can appear at either the beginning or the end of your answers. خب همونجوری که از همون اولم بهتون توضیح داده بودم، overview یا summary میتونه در آخر باشه، میتونه در اول رایتینگتون بعد از introduction باشه. این بستگی به خودتون داره. خب آخر به نظرم قشنگتره چون اسمش روش جمع‌بندی و سامری یا اوورویو، ولی خب اگرم شما بعد از اینتروداکشن خودتون بنویسید هیچ مشکلی نداره و غلط نیست. Describe some of these process to a partner. حالا یه سری تمرین هم بهتون داده، میتونید واسه پارتنرتون اگه هست توضیح بدید. اصلا من توصیه میکنم که بنویسید، اصلا نیازی نیست که توضیح بدید. برای اون درصد از نظرم که پارتنر ندارن خیلی بهتره، چون سکشن رایتینگ دیگه توضیح ندادن بهتره، اسپیکینگ نیستش. و پایین هم نوشته write a plan for one of these process. خیلی خوبه یکی از این ترجیحاً 2 تاشو انتخاب کنید، حداقل که تمرین بیشتری بکنید. انتخاب بکنید، پلن خودتون رو بنویسید و بعد برید سراغ نوشتن رایتینگ. و بچه‌ها توصیه میکنم حتما با تایمینگ تمرین کنید. سعی کنید رو اون بازه زمانی که دارید و باید ست کنید رایتینگ خودتون رو تمام کنید. اوایل امکان داره یه خورده تایم بیشتری بگیره، اما کم کم که سمپل نویسی میکنید میاد تو اون بازه زمانی که باید باشه. Next page. Grammar focus the passive. 10. When writing about a process, the passive is often used. Underline the use of the passive in the diagram in exercise 4. Which passive tense has been used? There is also one example of passive used with a modal verb. Can you find it? خب قرار 2 تا کار انجام بدیم. میری تو اون پروسس، هر پسیوی که دیدی باید زیرش رو خط بکشی و یه پسیوش هم با مودال ورب استفاده شده. خب پسیو هایی که ما اونجا داریم present simple پسیوه، مثل are assigned, are booked, are allocated, is reviewed, edited, are loaded و saved. خب اینا رو همه رو زیرش خط بکشید. یه پسیو هم که با مودال به کار برده شده can be cut بوده. can be cut یعنی پسیو مودال بود. خب اینا اون ورب هایی بودش که به شکل پسیو در اکسرسایز قبلیه تو اون سمپل به کار برده. شما میتونید هایلایت کنید حالا یا زیرش خط بکشید. Transfer these active sentence into passive. خب یه تمرینی الان اینجا به ما داده تو سکشن 11 قراره که ما این سنتنس های اکتیو رو به پسیو ترانسفورم کنیم. The process of writing a local news story. این هدینگش همون هدینگ همون نیوز استوری است. Sentence 1. Choose a local news story. خب این گزینه a local news story در اول قرار میگیره و این فعل چوزی که ما اینجا داریم میشه is chosen. اوکی، این از این شد present simple passive. جمله دوم accompany the story with a picture میشه the story is accompanied by a picture. The story is accompanied by a picture. 3. Think of a good first line. A good first line is thought of. A good first line is thought of. 4. Write the main body of the article. The main body of the article is written. یعنی اون چه چیزی را بنویسید. اوکی، اون سابجکت نه مفعوله.
میاد جای چی قرار میگه؟ subject میشینه. پس the main body of the article میاد اول، is written میشه اون فعل present simple passive مون. 5. Check the article for errors. The article is checked for errors. 6. Invent a good title. A good title is invented. And the last one, submit the article to a local newspaper. میشه the article is submitted to a local newspaper. خب اینم شد از تمرین اکتیو پاسیو. میریم برای سکشن بعدی و هدینگ خودش هم داره. Interpreting scientific or technical diagrams. The type of diagram given in this task can vary. It is common, however, to be given a process which is technical. ببینید بچه ها تو این سکشن دیاگرام امکان داره هر نوع دیاگرامی بیاد. خب اینجوری نیستش که بگیم یک سری از دیاگرام ها ممکنه فقط سوال بشه. حالا امکان داره تکنیکال باشه، امکان داره ساینتیفیک باشه، امکان داره جنرال هم باشه. پس مهم نیست که ما اصلا چقدر اطلاعات فنی یا علمی داریم در مورد describing diagram. میخواد همین رو بهتون بگه. 12. When you first read the diagram, you may not understand it. If this is the case, try and use some of these steps. Order the steps from 1 to 5. میگه اگر یه سری دیاگرام هایی که بهتون دادم و شما خیلی گنگ بودی توش، یا برات خیلی نامفهوم بود، یا اینکه فامیلیر نبودی باهاش، یه چند تا استپ داده که میتونیم از این استپ ها استفاده کنیم برای tackle this problem. Tip 12. You are not expected to have any previous knowledge of the subject. همون چیزی که بهتون گفتم، قرار نیست که در مورد همه سابجکت ها ما اطلاع اولیه داشته باشیم. بریم سراغ این اوردر کردن. نمبر 1 که خوش گفته ایه. نمبر 2 میشه C، یعنی این. Ask yourself some of these questions. اگر براتون آشنا نبود این چند تا سوال از خودتون بپرسید. How many stages are there? Are the stages in a particular order? Do some stages take place at the same time? یعنی این سوالاتی که به شما کمک میکنه بتونید رایتینگتون رو بنویسید و بچینید کنار هم دیگه. اینا در ذهنتون داشته باشید، از حتما اینا رو درک کنید، یاد بگیرید، بهتون کمک میکنه. A میشه شماره 3. So the number 3 is A. Circle the information and diagram you do understand. You probably understand more than you think. خب اینجا یه موتیویشنی هم داره بهتون میده و منظورش اینه که حالا اون چیزایی که نمیدونی و متوجه میشی بذار کنار، اما اون چیزایی که متوجه میشی رو حداقل یه آندرلاین کن، یه سرکل بکش دور اون دیتا که بدونی آقا من خلاصه یه برداشتی از یه قسمت های این دیاگرام دارم. 4 میشه D. Write a brief plan as you did in exercise. خب پلن تو که همیشه باید داشته باشی، بنویس and include vocabulary already given. این اونجایی بود که گفتم یه سری از noun ها و verb ها هستن که شما میتونید از خود دیاگرام استفاده بکنید برای رایتینگتون. پس یه سری از این noun verb هایی که بهتون داده رو میگه که ازشون استفاده کنید، اونایی که already دارید. However, remember to write sentences in your own words. اینجا منظورشه که از اون سنونیم ها و پرفریز ها سعی کنید استفاده کنید و copy the word نکنید. And of course the last one is B. If you are still unsure what to write, move on to part 2 of the writing tests. This is worth more marks and it'll give you longer to think about part 1. خب میگه بچه اگه واقعا دیگه به حدی رسیدید که استاپ شدید و نمیتونید چیزی بنویسید، برید برای رایتینگ تاسک 2، چون هم نمرش هم بیشتره و هم یه وقتی میده شما در مورد نمبر 1 آماده تر بشید. و سکشن آخرم که اگزام اسکیلز، یه سری فریز داره. ببین use the useful phrases and verbs below and other language from this lesson. تو خب با توجه به درسایی که بهتون دادم، اون تایم مارکر هایی که یاد گرفتیم و سمپل که اومدیم انالایزش کردیم و یه سری از فریز هایی که به شما داده، میگه سعی کنید یه تاپیک رایتینگ در مورد این پروسس بنویسید. خیلی هم خوبه بهتون این ورد ها رو داده. اینجا یه سری فریز هم دارید و خب با تایم مارکر و اینا توی بازه 20 دقیقه بتونید این رو بنویسید و بچه یادتون نره یه پلن 2 دقیقه وقت بذارید براش، واقعا ارزشمنده. فکر نکنید وقتتون از بین میره، یه 2 دقیقه وقت بذارید انجامش بدید.
خب عزیزان، به پایان این قسمت از تدریس کتاب Mindset for Us 2 رسیدیم. امیدوارم که از این جلسه هم خوشتون اومده باشه و براتون مفید بوده باشه. اگر تا الان کانال من رو سابسکرایب نکردید خیلی ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب کنید. اون زنگوله رو هم فعال کنید تا نوتیفیکیشن ویدیوهای جدید براتون بیاد و بتونید از ویدیوهای جدید من خیلی سریع دیدن کنید. لایک، کامنت و شیر هم یادتون نره. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. See you guys.